مغازه‌های خیابون قدیمی یا نه به تابلوهاش نگاه کنید. نگاه تابلوهای سر سعدی و یه گاراژ قدیمیه که من خیلی خاطر ندارم، ولی اونایی که قدیمیان حتما یاد قبل انقلابی ازش میبارم. سینما پرسی هم متاسفانه نمیدونم چرا بسته شده. درود خدمت دوستان عزیز، امیدوارم حالتون خوب و عالی باشه. بلوار هجرت یا فرمانفرما تقریبا پهلوی اول و فرمانیه پهلوی دوم هستیم. میخوایم تو این ویدیو یه سر به خیابون فردوسی و بعد سعدی بزنیم. خیابون فردوسی یکی از همون خیابونای معروف شیراز قدیمی هم هست و اینجایی که میبینید از دروازه اصفهان کشیده میشه تا بره برای خیابون رودکی و بعدش. پس خیابون طولانی است. دیوار شهر اینجا یه روز بوده و دوره قاجار دیگه اینجا تخریب میشه، یعنی از دوره زند که دیگه تمام میشه دیوارهای شیراز کلا و دروازه‌اش تخریب میشه. اینم جزء دیوار شهر بوده، یعنی اون بر شهر بوده این بر دیوار شهر. میخوایم بریم به سمت خیابون سعدی. اینجا یه شرکت برق بوده که یه خیابون چراغ برق هم بهش میگفتن و یه سرسره هم اینجا بود، یه آبی ازش میومده، آب سرسری هم نمیدونم بهش میگفتن، اسمای مختلفی داشت. ما یه 2-3 روز مریض بودیم خونه نشین، حالا تازه اومدیم بیرون. اما هرچی بیشتر بشینه تو خونه مریضش بیشتر طول میشه. یکم بیایم یه بادی بخور به کلمون، یه آفتابی، باز بهتر میشه. میخواید ببینید مغازه‌های خیابون قدیمی یا نه به تابلوهاش نگاه کنید. نگاه تابلوهای اینجا بازرگانی شریفی، تابلوهای قدیمی داره، عمارت‌های قدیمی. گاراژ هم اینجا،
کارواش، البته کارواش هم هیچ ماشین توش نبود تقریبا. الان مهر ماه 1402 هستیم و ساعت هم تقریبا بذارید گوشیم بیا 5:20 دقیقه است، چون دیگه هی داریم میریم به سمت آخرین روز آذر ماه، روزای کوتاه‌تر میشه، آفتاب دیگه داره کم کم از اون ور میره پشت دراک و غروب میکنه. یه 2-3 ماه دیگه این روز دقیقاً همین ساعت بیایم بیرون دیگه تاریک هوا. این خیابون هم بیشتر ابزارالات ماشین و این چیزا هست، لنت ترمز، چه میدونم قفل فرمون و پدال چیا پیدا میشه، بیشتر هم فروشگاه هست. اونجا یه پاساژ سعدیه به مناسبت حالا اینکه خیابون سعدی اونجا. خیابونایی که میبینید بنبست، یعنی کوچه نیست، خیابونه و میخوره به رودکی. یه مکتبی بود، یه ایزدی بود.
هم رسیدیم به مرکز دلالای دلار و یورو و پوند و درهم و چیا. از تندیس سر سعدی و یه گاراژ قدیمیه که من خیلی خاطره ندارم، ولی اونایی که قدیمیان حتما یادشونه. باقلوا و بامیه و یوفه و بستنی فالوده. همش مغازه قدیمی ها، از دوربین فروشی و لوازم تعریفی و همه مغازه هاش شناسنامه دارن به اصطلاح. سینما ایران این چه دیواره با کاغذ دیواری های خاصی داره. قبلا کاغذ دیواری اینجوری مد بود، قشنگ قبل انقلابی ازش میباره. خب توی ویدیو سینما سعدی رو دیدیم، الان هم سینما ایران و یه سینما این بر هست، یکم روبروش پرسیا. البته فکر کنم یه مدت بعد انقلاب شد آسیا، ولی سینما پرسیا متاسفانه نمیدونم چرا بسته شده. شاید توی سینماهای قدیمی که کار میکرد تا اونجایی که یادمه، حالا به جز آریانا که دیگه کلن بسته شد بعد انقلاب، این خیلی با کیفیت بود و صندلی‌های خوبی داشت. سینما فلسطین این بر که اینم بستن. من خودم ترجیح میدم دیگه اصلا حالا بین سینمایی که الان باز، سینما سعدی و چه میدونم سینما ایران،
برم سینماهای جدیدتر که توی پاساژها و این چیزا زدن، خیلی صدای با کیفیت، صندلیای با کیفیت، پرده با کیفیت، کلا همه چی با کیفیته. قدیمی ها یادشونه سیگار میکشیدن، تخمه میشکوندن، پرت میکردن، هر چیزی. ولی الان دیگه سینما توی یکی از ویدیوها حتی داخل سینما، داخل اون سالن هم براتون فیلم گرفتم، خیلی تمیز و شیک. البته باید سینمایی ساخته بشه که VIP باشه، حالت تخت خواب شو داشته باشه، امکانات دیگه، امکان سرو غذا و این چیزا که من توی دبی یکی ویدیو گرفته بود دیده بودم، ولی توی شیراز و تهران و جای دیگه هم باید راه بیفته. خیلی ممنون که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. خیابون رودکی هستیم و فعلا خدا نگهدار. مهندس خوبه اینجا.